تو این مرحله بعد از دوخت جیب بارونی باید بیام یوک ها رو بدوزم و به تنه وصل کنم. قبل از اینکه بخوام دوختم رو شروع کنم یک سری نکات راجع به دوخت پارچه های بارونی یا چرم باید بهتون بدم. شما ممکنه بخواید این بارونیتون رو با پارچه بارونی یا با پارچه چرم بدوزین. اگر خواستین از این دوتا پارچه استفاده کنین حتما باید از پایه های قلتکدار استفاده کنین. این پایه مخصوص چرخهای خونگیه، یک قلتک زیرش قرار داره، ببینین دوتا قلتک کوچیکم اینجا قرار داره و این پایه هم مخصوص چرخهای راست دوزه. به خاطر اینکه اگر بخواین از پایه های معمولی استفاده کنین پایه روی پارچتون استکاک پیدا میکنه و نمیذاره که دوختتون رو درست انجام بدین. اگر هم که از این پایه ها ندارین میتونین از پایه های پلاستیکی استفاده کنین. من اکثر پارچه ها رو با این پایه پلاستیکی میدوزم چون زیرش حالت تفلون داره و نمیذاره که این پایه باعث کشیدگی پارچه هم بشه. یه کار دیگه هم میتونید بکنید. اگر دارین از چرم طبیعی استفاده میکنین مسیر دوختتون رو، این مسیر رو که میخواین بدوزین، چون پارچه های چرم رو ما از رو میدوزیم از پشت نمیدوزیم. ببین الان اینجا روی پارچه است، اینجا پشت پارچه است. ما پارچه های چرم رو از رو میدوزیم، مخصوصا زمانی که میخوایم دوخت نما انجام بدیم. شما مسیر دوختتون رو میتونید پودر بچه بزنید یا اگر که فکر میکنین کثیف کاری میشه یک مقدار روغن بزنید. البته اگر که میخواید روغن بزنید، حالا روغن یا کرم روی یه گوشت‌پاکن بزنید، مسیر دوختتون رو همینطور که دارید دوخت میکنید مسیر دوختتون رو یه مقدار چرب بکنید. البته حتما باید قبلش یه تست انجام بدین روی تیکه از پارچه که ببینید لک این روغن روی پارچه‌تون میمونه یا نه، ولی اکثرا روی پارچه های چرم لک باقی نمیمونه. خب برای دوختش هم سعی کنید که قبلش حتما درجه دوختتون رو تنظیم بکنید، کشش نختون رو تغییر بدین. روی یک تیکه باز میگم پارچه تست بکنید، کشش نخ رو تنظیم بکنید، بعد دوخت بکنید. حالا دو حالت وجود داره، یا اینکه شما میخواین داخل اون پالتویی که دارید میدوزین، اون بارونی که دارید میدوزین رو کامل آسترکشی بکنید، یا اینکه میخواین آسترکشیتون به صورت آسترکشی باز باشه یا اصلا نمیخواین آسترکشی کنید. اگر نمیخواید آسترکشی کنید یا آسترکشیتون آسترکشی بازه، باید دوختتون دوخت تمیزی باشه. یه دوخت به این صورته که شما از رو دوختتون رو انجام میدین. ببینید الان اینجا پشت پارچه است، اینجا هم پشت پارچه است، یعنی الان روی پارچه به سمت من قرار داره. درز ها رو میذارم به اندازه زاپاس دوختی که داشتم دوختم رو انجام میدم. پس شد اینجا رو، اینجا هم رو، از سمت رو درز رو میدوزم. من دارم با یک پارچه روشن و نخ مشکی انجام میدم که متوجه بشین دوختم رو به چه صورت دارم انجام میدم. پس به اندازه زاپاس دوختم دوخت رو انجام میدم. خب حالا این رو یه اتو میزنم. خب حالا پهنای این زاپاس دوخت رو کم میکنم، نصفش رو میزنم. یعنی اگر شما 2 سانت زاپاس دوخت داشتین 1 سانتش رو میزنید، اگر که 1.5 سانت داشتین 75 میلیش رو میزنید. باید نصف این زاپاس دوخت 1 سمت، ببینیم ما 2 تا سمت داریم، نصف 1 سمتش رو، حالا فرقی نمیکنه کدوم سمت رو قیچی میکنم. حالا این یکی زاپاس دوختی که بزرگتره رو به این صورت میخوابونم روی این یکی. ببینید به این صورت میخوابونم روی این یکی و کلن این درز رو میخوابونم به سمت مقابل. پس ببینید این زاپاس دوخت بلنده بزرگتره داره میره و زیر قرار میگیره. ببینید به این صورت. این رو میبریم یه اتو روش میزنیم. قبلا تست اتو روی پارچمون گرفتیم، میدونیم تا چقدر حرارت رو تحمل داره پارچه ما که فیکس بشه، زیر چرخ جا به جا نشه و میایم دوختش رو انجام میدیم. خب ببینید به این صورت شد. حالا میذارم زیر چرخ. توی این دوخت شما میتونید تمام دوختاتون رو با نخ روکار انجام بدین که دیگه این دوختی هم که اینجا داره حالت نمایشی پیدا کنید. میتونید فقط این دوخت
دوم رو، این دوختی که اینجا میزنم رو با نخ روکار انجام بدید. ببینید الان این لبه میچسبه به این پایه. میخوام دوخت نیش بزنم. شما اگر پارچتون پارچه چرم طبیعیه دیگه نمیتونید اتو بزنید. این مرحله اتوکاری قبل حذف میشه. نتیجه رو ببینید. این از پشت کار، این از روی کار. این مناسب برای زمانیه که شما نمیخواین پالتوتون یا بارونیتون رو آسترکشی بکنید، چون باید داخل کار هم مثل پشت کار تمیز و زیبا باشه. خب این یه روش. حالا ممکنه شما بگین من این دوتا دوخت رو دوست ندارم، من فقط دوست دارم که یه دونه دوخت روی درزم باشه. حالا شما در این حالت میایید تکه هایی رو که قرار درزشون رو بدوزین رو به رو قرار میدین. الان اینجا رو، این سمتم رو به رو قرار میدم و به اندازه زاپاس دوختی که دارم، حالا هر چقدر که زاپاس دوخت گذاشتم، الان اینجا پشت پارچه به سمت منه، شروع میکنم به دوختن. همین کار رو به جایی که از سمت رو بدوزم، از سمت داخل میدوزم. مجدد یه اتو روی این قسمت میزنم. حالا همون کاری رو که اونجا کردم، میام و زاپاس دوختم رو به اندازه نصف کم میکنم. یعنی زاپاس دوخت هر چقدر که بود نصفش رو قیچی میکنم. زاپاس رو کم کردم و اون زاپاسی که اضافه تر بود رو مثل مدل قبلی، مثل حالت قبلی به این صورت روی زاپاس کوچیک‌تر خوابوندم. حالا دوخت نیشم رو میزنم. دقیقاً مثل حالت قبله، فقط این که تمام مراحل از پشت انجام میشه. حالا تو این مرحله دوختی که باید زده بشه باید با دوخت روکار باشه. پس شما نختون رو نخ روکار میکنید و از سمت رو دوختتون رو انجام میدید. اینجا خیلی مهمه. ببینید وقتی که این زاپاس رو تا کردین و میخواین دوختتون رو انجام بدین، خیلی باید دقت کنید که الان ببینید الان سایه این دوختم اینجا مشخصه، سایه این زاپاسم اینجا مشخصه. خیلی این مرحله رو باید با دقت انجام بدین، چون شما زاپاس رو دیگه نمیبینید، زاپاس زیر کاره. پهنای زاپاس رو با دست لمس میکنم، دوختم رو انجام میدم. من خودم ترجیح همینه که از این مدل، اگر قراره از این مدل دوخت استفاده بکنم، از روش اول استفاده کنم، چون دوتا دوخت هم زیباتر روی کار، هم دیگه این دردسرای دوخت دوم رو من ندارم. خب این میشه از روی کار که بهتره گفتم با دوخت نمایشی باشه، نخ رو کار باشه. اینم از پشت کار که باز گفتم ترجیح من دوخت اوله. حالا ممکنه اینو برای زمانیه که شما سردوز ندارید و داخل کارتون هم میخواین تمیز باشه، یا آسترکشیتون آسترکشی بازه. اگر آسترکشیتون آسترکشی بسته بود که اصلا نیازی به اینها نیست. اما اگر آسترکشیتون آسترکشی بازه یا آستر نداره ولی نمیخواید این دوختارم انجام بدین و سردوز هم دارید، بهتره از دوختی که بهتون در ادامه میگم استفاده بکنید. روش دوختی که توی این بارونی من میخوام انجام بدم، از اونجایی که آستر من یک آستر بازه، اینه که درز پهلوها رو به رو قرار میدم. الان اینجا رو، اینجا هم روی پارچه قرار داره و از سمت پشت پارچه به سمت من هست، شروع میکنم به دوختن مثل تمام دوختایی که انجام میدیم. من زاپاس دوخت 1 سانتونیم برای زاپاس برای پهلوها گذاشتم، به اندازه همون مقدار میدوزم. وقتی دوخت رو انجام دادم، حالا زاپاس های دوخت هر دو سمت رو، هر دو تکه رو به اندازه پهنایی که میخوام دوخت نمایشی من باشه که معمولا نیم سانته، این پهنای این دوتا دوخت نیم سانته، به اندازه 6 میل 7 میل، یعنی 1-2 میل بیشتر از این دوخت نمایشیه. زاپاس دوخت رو میذارم، بقیهش رو قیچی میکنم، اتو میزنم، درزها رو میخوابونم به سمت، اگر که دارم درز پهلو رو میدوزم، درزها رو میخوابونم به سمت بالا تنه پشت، اتوش رو میزنم. حالا وقتی اتو رو زدم میام و از سمت رو یک دوخت نمایشی میزنم. شاید بگید که دوختش مثل دوخت پارچه‌های معمولی وسط است، ولی مراحل باید به ترتیب انجام میشه. اول دوخت درز، دوم سبک کردن زاپاس‌های دوخت،
سوم اتوکاری و در نهایت دوخت نمایشی. خب با توجه به این تکنیک هایی که بهتون گفتم باید بریم و ادامه دوخت بارونی رو انجام بدیم. اول از همه باید یوک ها رو بدوزم. شما اگر یوک طراحی نکردین این مرحله دیگه حذف میشه. باید دوختم رو از سمت شروع کنم که آستر به سمت خودم باشه. ببینید ما برای یوک قسمت جلومون یه دونه از تنه اصلی طراحی کردیم، یه دونه از آستری. رو به رو قرار میگیره. الان اینجا رو، اینجا هم رو و پشت به سمت خودم قرار داره. از سمتی میدوزم که آستری به سمت خودم باشه، چون کارپیشپر باعث خورد پارچه زیری میشه و آستری خیلی خرد پیدا میکنه. به اندازه زاپاس دوختی که داشتم شروع میکنم به دوختن. کجاها رو میدوزم؟ این قسمت جلوی یوکه، اینم قسمت پایین یوکه. فقط این دوتا تکه رو میدوزم. قسمت سرشانه و قسمت حلقه و پهلوها دوخته نمیشه. به اندازه زاپاس دوختم. موقعی که دارم میدوزم به این صورت دستم رو میذارم که آسترم خرد پیدا نکنه. به این قسمت گوشه که رسیدم، یه زاویه ما اینجا داشتیم. سوزن رو توی کار نگه میدارم، پارچه رو یه کوچولو میچرخونم و این زاویه رو میدوزم. دوخت رو که انجام دادین، حالا باید زاپاس‌های دوخت رو سبک کنید. زاپاس‌های دوخت رو باید به طور یکسان سبک کنید. ببینید من الان 1 سانت و نیم زاپاس دوخت داشتم. از این 1 سانت و نیم سانتیش رو نگه میدارم، بقیه‌اش رو دور ریز میکنم. ولی سر تا سر نیم سانتیش میمونه. جوری نباشه که مثلا اینجا نیم سانت باشه، اینجا 6 میل باشه. یه جا زیاد باشه، یه جا کم باشه. چرا؟ چون کار شما قراره به رو برگرده. قرار دوخت نمایشی بخوره. اگر که این زاپاس دوختی که شما دارید کم میکنید یکسان و یک دست نباشه، از روی کار مشخصه که داخل کار یه جاهای ظرافتش انجام نشده. پس من میرم این کارا رو انجام میدم و برمیگردم. سر تا سر زاپاس نیم سانت گذاشتم. این زاویه اینجا رو یه چرت زدم. این قسمت رو هم به این صورت سبک کردم که موقع برگشتن این زاویه خوب در بیاد. حالا میخوام کار رو به رو برگردونم. برای اینکه کار وقتی که به رو برمیگرده شما از روی کار آستر زیری رو نبینید، قبل از اینکه بخواید برش گردونید این رو به این صورت باز میکنید. به این صورت زاپاس دوخت رو ببین، الان پشت کار به سمت منه. زاپاس دوخت رو میخوابونید به سمت آستر، چون زاپاس دوخت این قسمت سنگینه، خواه نخواه میخوابه به سمت آستر. زاپاس دوخت رو میخوابونید به سمت آستر، یه اتو روش میزنید. تست اتوتون رو قبلا گرفتین. اتو که زدین ببین تا پایین، تا هر جایی که اتوتون را دست داره میتونه. این رو میخوابونید از سمت پایینم همینطور. زاپاس های دوخت رو میخوابونید به سمت آستر و بعد کار خیلی راحت بر میگرده و دیگه شما از روی کار به ملنگی رو برگردونم، از روی کار آستری مشخص میشه. این کارها رو که انجام دادین و اتوتون رو که زدین، حالا میتونین دوخت نمایشیتون رو بزنید. من روی این تکه انجام دادم. اول یه دوخت نیش میزنید و بعد به فاصله که خواستین، حالا مد نظرتونه معمولا نیم سانته، دوخت دوم رو میزنید به این صورت. این مرحله سلیقه‌ای و دل بخواهیه، ولی اگر باشه خب کار شما رو زیباتر میکنه. که قبلا مراحل دوخت نمایشی رو توی جیب نقاب جیب بهتون آموزش دادم. خب همه این کارها رو که کردین به خاطر اینکه زاپاس قسمت روی شما ببینید الان 1 میل 2 میل غلطیده به سمت پشت و ما از روی کار آستری رو نمیبینیم. یک مقدار اینجا آستریتون میزنه بیرون و اضافه داره. اینها رو اضافاتش رو قیچی کنید، آرایش کنید و حتما قبل از اینکه بخواین دوخت نمایشیتون رو بزنین چک کنین که 2 تا تکه قسمت جلوشون هم اندازه همدیگه باشه، یکی بالا یکی پایین نباشه. این فرم اینجاشون به یک صورت باشه. بعد دوخت نمایشیتون رو بزنین. بعد میریم سراغ دوختن یوک قسمت پشت. همونطور که توی مرحله الگوسازی گفتم، یوک قسمت پشت هم میتونه پیلی داشته باشه، هم میتونه نداشته باشه. اگر پیلی نداشت باید آستر داشته باشه که همونطور که آستر قسمت جلو رو دوختیم، یوک و آستر قسمت جلو رو دوختیم، یوک و آستر قسمت پشت رو هم میدوزیم.
فقط قسمت پایینش رو میدوزین، پهلوها، حلقه آستین، سرشانه و گردن دیگه دوخته نمیشه. اما اگر مثل یوک من پیلی داشت دیگه نیاز به آستر نداره. قبل از اینکه بخوام پیلی رو بدوزم میام قسمت پایین رو، لبه پایین رو، اگر سردوز دارین سردوزش رو انجام بدین، تمیزدوزش رو انجام بدین. اگر سردوز ندارین اشکالی نداره چون برمیگرده به سمت داخل. میام و سردوزش رو میزنم به اندازه زاپاس دوختی که داشتم به سمت داخل تا میزنم و اتو میکنم. حالا میام دوختن پیلی رو شروع میکنم. پیلی رو تا پایین، خب این خط پیلی خطی بود که فضایی گذاشته بودیم برای پیلی. از پشت کار به اندازه 12 سانتی متر از پایین رو من میخوام آزاد باشه. پس از بالا تا این قسمت رو که علامت زدم میدوزم. ببینید من سوزن نزدم چون این قسمت ها توی پارچه میفته و از گیره استفاده کردم. خب این قسمت رو محکم کردم. دیگه قسمت پایین رو نمیدوزیم. توی پارچه های معمولی برای اینکه بتونیم اتوکاریمون رو انجام بدیم میایم و این قسمت پایین رو هم یه دوخت میزنیم که یه دوخت با فاصله زیاد. اگر پارچه‌تون پارچه کتانه مثلا با دندونه 5 اینجوری یه دوخت بزنین که اتوتون رو که زدین بعد این دوخت رو باز میکنیم. اما تو پارچه بارونی و چرم دیگه این کار رو نمیتونیم بکنیم چون رد دوخت روی پارچمون میمونه. باید برم این رو اتو بزنم، تماما با دست کنترلش میکنم. ببینین این رو به این صورت میذارم روی میز اتو، پیلی رو به این صورت میخوابونم و یه اتو میزنم. این قسمت هایی که بازه این قسمت ها رو باید با دستتون به این صورت بگیرین و پیلی رو بخوابونین. باید تمام کنترلتون رو با انگشتای دستتون انجام بدین. کار خاصی اتوکاریش نداره. ببینید من حتی این قسمت رو سوزن هم نمیتونم بزنم که این رو فیکسش کنم برای اینکه اتوش بزنم، به خاطر اینکه رد سوزن میمونه. پس ببینید به این صورت که هست این رو فقط میخوابونین، این درز رو، این تکه رو، و اتوش رو انجام میدین. اتوش اصلا کار خاصی نداره. اتوش رو بزنید و پایینش هم که دیگه لبه هاش رو هم تو گذاشتیم و میریم نصبش کنیم به قسمت تنه. یوک قسمت پشت رو به این صورت آماده کردم. ببینید وقتی که اتو بزنید به این صورت پایین یه پیلی داره. این پیلی رو شما میتونید بالاتر داشته باشین ولی من دوست داشتم همینقدر پیلین باز بشه. پایین رو وقتی که تو گذاشتم 2 ردیف دوخت نمایشی انجام دادم. حالا باید این یوک و یوک قسمت جلو رو موقتاً بذارم روی تنه چون نمیخوام دوخت اصلیشو فعلا انجام بدم. فقط باید فیکسش بکنم که بتونم کلاه و یقه اصلی رو بدوزم. خب خیلی ساده. ببینین یوک رو به این صورت میذارم، سرشونه ها روی سرشونه ها، خط مرکز وسط پشت روی خط مرکز وسط پشت یقه، حلقه ها رو فیکس میکنم. قشنگ روی یک میز صاف این رو بذارید و فیکس کنید و بعد فقط یک دوخت خیلی ساده قسمت های حلقه، پهلو و سرشانه ها رو بزنید به اندازه 1 پایه. نمیخوایم به اندازه زاپاس دوختمون باشه. ببینید الان این روی یوکه، اینم روی تن است. باید به این صورت بشه در نهایت. ببینید در نهایت این یوک میاد روی تنه اصلیتون، روی لباستون قرار میگیره، هم در قسمت جلو و هم در قسمت پشت. فقط یک دوخت ساده، میگم اصلا از زاپاس دوخت رو کاری نداریم، قشنگ مرتب فیکسش میکنید و میدوزید. برای قسمت جلو هم همینطور، سمت راست رو روی سمت راست و سمت چپ رو روی سمت چپ و بعد سرشانه ها رو به هم دیگه میدوزین، یعنی سرشانه قسمت جلو و سرشانه قسمت پشت رو به هم دیگه میدوزین. خب یوک به این صورت دوخته میشه که شما بعدا میتونید برای زیبایی بیشتر یه دکمه هم اینجا بدوزین که این یوکتون به تنه زیریتون فیکس بشه. میتونید هم نباشه و آزاد باشه، این دیگه کاملا سلیقه‌ای و دل بخواهیه. تو این مرحله دیگه باید سرشانه های قسمت پشت و جلو به هم دیگه دوخته بشه. قبل از اینکه بخوام سرشانه های پشت و جلو رو به هم دیگه بدوزم یه چک خیلی مهم باید انجام بدم. من یوک قسمت پشت رو دوختم. ببینید دوختی که میگم یه دوخت خیلی ابتدایی، دوختی نیست که بخوام دوخت اصلی کارم باشه، چون این یقه میاد روی این یوک و این دوخت نباید دیده بشه. این دوخت باید به فاصله نیم پایه باشه. ببینین به فاصله نیم سانت باید باشه که
بعداً بره توی دوخت. خب چک نهایی اینه که شما پهلوها رو روی همدیگه قرار میدین. ما برای قسمت پهلو چرت گذاشته بودیم، چرت کمر رو گذاشته بودیم به عنوان نقطه موازنه. نقاط موازنه رو روی همدیگه بذارین به این صورت. حالا چک کنید ببینید انتهای این یوک و انتهای این یوک آیا با همدیگه توی یک راستا هستن یا نه. یکیش بالاتر یکیش پایینتر نباشه، چون در نهایت وقتی که دوخت رو انجام دادیم این دوتا یوک باید به این صورت، قسمت پشت و جلو باید به این صورت در راستا و امتداد همدیگه باشن. یکیشون بالاتر یکیشون پایینتر نباشه، حتی به اندازه چند میل. ببینین حتی به اندازه چند میل هم اینجا پایین و بالا نباشه، چون کارتون رو خیلی بد میکنه و اصلا زیبایی کارتون رو از دست میده. پس شما حتما این چک رو انجام بدین و وقتی که دیگه مطمئن شدین جای یوکا درسته، سرشانه های قسمت پشت و جلو رو به هم دیگه بدوزین. سرشانه ها که دوخته شد توی جلسه بعد کلاه رو میدوزیم و سجاف یقه رو وصل میکنیم. اگر هم که قسمت های قبلی رو ندیدین میتونین از ویدیوی بالا قسمت های قبلی این آموزش رو ببینید.